ادرار دردناک یا سوزناک همراه با دفع خون یا بدون اون، درد و ناراحتی در ناحیه مثانه و نیاز به رفتن به دستشویی به صورت مکرر و فوری همه از علائم عفونت ادراریه که خیلی هم شایع هست و به خاطر همین تو این ویدیو میخوایم راجع به 10 راهکار پیشگیری کردن از عفونت‌های ادراری صحبت کنیم و در آخر هم یک بحث کوتاه راجع به راهکارهایی میکنیم که به درمان سریعتر این عفونت‌ها کمک میکنن. پس توی ادامه ویدیو با من همراه باشید. سلام میکنم بهتون، خیلی خوش اومدید. دکتر نیما هستم. همونطور گفتم تو این ویدیو میخوایم راههای پیشگیری از عفونت ادراری رو راجع بهشون صحبت کنیم که این عفونت‌ها خیلی شایع هستن. گفته میشه که هر خانومی حداقل یک بار در طول زندگیش به عفونت ادراری دچار شده و فقط در آمریکا سالانه 8 میلیون نفر در سال به کلینیک ها برای عفونت ادراریشون مراجعه میکنن. آمار عفونت ادراری در خانم ها خیلی بیشتر از آقایونه، تقریبا 8 برابر آقایونه و در خانم های یائسه از این هم بیشتره که یکی از دلایلش طول کوتاه‌تر مجرای ادراری نسبت به آقایونه که باعث میشه که میکروب ها به خصوص باکتری ها که عامل ایجاد بیشتر از 90% عفونت‌های ویروسی هستن میتونن راحت‌تر طی مسیر کنن و به سیستم ادراری برسن. در ادامه این رو هم توضیح میدم که چرا در خانم‌های یائسه احتمال عفونت بیشتره. اما بریم سراغ راه‌های پیشگیری که این راه همه علمی هستن و من از منابع مختلفی جوابشون کردم. اولین راه پیشگیری اینه که آب زیاد مصرف کنیم. اگر شما از کسایی هستید که عفونت ادراری براتون زیاد پیش میاد، سعی کنید که آب بیشتری رو مصرف کنید، چون آب خوردن باعث ادرار بیشتر میشه و ادرار بیشتر باعث میشه که باکتری ها و میکروب ها کلا شسته بشن و از سیستم خارج بشن. روی این موضوع تحقیق خوبی هم شده. تو یک مطالعه‌ای خانم ها رو به 2 گروه تقسیم بندی کردن. یک گروه میشد گروه کنترل که هیچ تغییری توی سبک زندگیشون ایجاد نمی‌کردن و گروه دوم گروهی بودن که جدا از مایعاتی که در طول روز مصرف می‌کردن 1.5 لیتر آب اضافه هم در هر روز مصرف می‌کردن که آمار عفونت‌های ادراری توی گروهی که آب بیشتری مصرف می‌کردن نصف شد. دومین راهکار برای پیشگیری جلوگیری از یبوست و برطرف کردن یبوسته. چرا؟ چون وقتی که یبوست باشه باعث میشه که مدفوع بیشتر توی لوله گوارش بمونه و بیشتر موندن مدفوع در لوله گوارش باعث میشه که باکتری‌های بیشتری رشد کنن و باکتری بیشتر یعنی مدفوع کثیف‌تر و این باکتری‌ها میتونن از دستگاه گوارش، از انتهای دستگاه گوارش خودشون رو به دستگاه ادراری برسونن. پس سعی کنید که اگر زیاد به عفونت ادراری مبتلا میشید، اگر یبوست دارید، یبوستتون رو با روش‌های مختلف برطرف کنید. سومین راه پیشگیری که به دومی هم ارتباط داره، مصرف مناسب فیبر و سبزیجاته. فیبر و سبزیجات هم باعث میشن که یبوست کم بشه و دفع مدفوع راحت‌تر باشه و همین که باعث میشن که باکتری‌های مفید به بدن برسه. وقتی که باکتری‌های مفید به مقدار کافی توی بدن باشن، باکتری‌های مضر دیگه جایی ندارن که بیان و اونجا زندگیشون رو شروع کنن و باعث ایجاد بیماری بشن. راه پیشگیری چهارم هم ارتباطی به راه قبلی داره و اون استفاده نکردن بی‌رویه از آنتیبیوتیکه. من خیلی ها رو میبینم که اصرار به استفاده از آنتیبیوتیک برای هر بیماری دارن. مثلا توی کلینیک ها ما میبینیم که افرادی که بیماری های ویروسی دارن هم اصرار دارن که آنتیبیوتیک برشون تجویز بشه، ولی اصلا این کار نکنید و بی‌رویه آنتیبیوتیک مصرف نکنید. اگه پزشکتون مصرف آنتیبیوتیک رو براتون مفید نمیدونه، شما هم اصرار نداشته باشید که از آنتیبیوتیک استفاده کنید، چون یکی از عوارضی که استفاده از آنتیبیوتیک داره اینه که میکروب های و باکتری های سالم و مفید بدن رو از بین میبره و وقتی که باکتری های سالم از بین برن، جا برای باکتری های مضر و بیماریزا بازتر میشه. پنجمین راه پیشگیری مربوط به ظاهر ناحیه تناسلی و چیزاییه که جدیداً ترند شده و توی ظاهر ناحیه تناسلی دست میبرن برای اینکه زیباترش بکنن، اما این تغییرات میتونه باعث عفونت‌های ادراری بشه. چرا؟ به خاطر اینکه لایه‌های مختلف ناحیه تناسلی خانم‌ها مثل لبیه‌ها مثل یک نگهبان و گارد عمل می‌کنن و جلوی ورود باکتری‌ها و میکروب‌ها رو میتونن بگیرن. حالا خیلی ترند شده که جراحی‌های زیبایی لبیه انجام میدن، لبیه‌ها رو کوتاه می‌کنن. این موارد میتونه منجر به ایجاد عفونت‌های ادراری بشه. به علاوه اون موهای ناحیه تناسلی هم تاثیرگذار هستن.
موهای ناحیه تناسلی یا شرمگاهی یک ویدیو من کامل راجع به این ساختم و راجع بهش بحث کردم که لینکش رو توی دسکریپشن میذارم، اونو میتونید ببینید. اما یک سد فیزیکی هستن که از ورود باکتری ها میتونن جلوگیری کنن و اونها رو به دام میندازن. یکی دیگه از چیزایی که خیلی ترند شده وکس کردن یا لیزر کردن کامل موها هستش. اگر شما جزو کسایی هستید که چندین بار در طول یک سال براتون عفونت ادراری رخ میده، میتونید این راه رو امتحان کنید و به جای وکس کردن و حذف کامل موهای ناحیه تناسلیتون از تریم کردن یا کوتاه کردنشون در واقع استفاده کنید، چون همونطور که گفتم میتونه باکتری ها رو به دام بندازه. دو تا راهکار بعدی مربوط به رابطه جنسیه. برای رابطه جنسی از وسایلی که دارای اسپرم کش هستن استفاده نکنید، مثل ژل های روبریکانتی که اسپرم کش دارن، به خاطر اینکه ثابت شده این مواد توانایی از بین بردن باکتری های مفید سیستم بدن ما رو دارن و میدونید که در ادامه چه اتفاقی میفته. دومین نکته این که بعد از اتمام رابطه جنسی حتما یک نوبت ادرار کنید، چون این ادرار باعث میشه که میکروب ها به بیرون شسته بشن. خب 7 مورد رو گفتم تا اینجا. اگر خوشتون اومده لایک رو بزنید که ویدیو به افراد بیشتری نشون داده بشه. اگه سابسکرایب نکردید لطفا سابسکرایب کنید، چون یک راه رایگان برای حمایت از منه و داخل کامنت ها میتونید سوالات یا تجربه هاتون رو با من و بقیه دوستان به اشتراک بذارید تا به درمان هم بیشتر کمک کنید. یکی از کارهایی که شانس ابتلا به عفونت ادراری رو میتونه زیاد کنه نحوه استفاده از دستمال بعد از دستشویی رفتنه. دستمال رو بهتره که از جلو به عقب استفاده کنید، یعنی از سمت ناحیه تناسلی به سمت مقعد، به خاطر اینکه اگر برعکسش رو انجام بدید باکتری های ناحیه مقعد میتونن وارد سیستم ادراریتون بشن. نکته بعدی راجع به خانم هایی که یائسه هستن. همونطور گفتم عفونت ادراری توی خانم های یائسه بیشتر میشه. علتش هم تغییرات هورمونی که اتفاق میفته. وقتی استروژن کاهش پیدا میکنه، اتصال باکتری ها به ناحیه تناسلی و ناحیه ادراری راحت تر اتفاق میفته. باکتری ها راحت تر میتونن وارد بشن. تو این شرایط یکی از راهکارهایی که میشه استفاده کرد استفاده از ژل ها یا شیاف هایی هستش که هورمون هایی مثل استروژن و استروئیدها رو دارن. این ژل ها یا کرم های موضعی باعث کاهش اتصال باکتری ها میشن. اگر نمیدونید چطور تهیه کنید حتما با پزشک زنانتون راجع بهش مشورت کنید. و نکته آخر راجع به کسایی که دیابت دارن، قند کنترل نشده میتونه به راحتی باعث ایجاد عفونت های مختلف از جمله عفونت ادراری بشه. پس حتما سعی کنید که قند خونتون رو تحت کنترل در بیارید. حالا بریم سراغ این که اگر عفونت ادراری گرفتیم چه کارهایی رو انجام بدیم که درمانمون سریعتر اتفاق بیفته. اولا که باید به پزشک مراجعه کنید و آزمایش ادرار بدید تا پزشکتون با توجه به آزمایش ادرارتون براتون دارو و آنتی بیوتیک بنویسه تا آنتی بیوتیک بتونن این باکتری ها رو از بین ببرن. اگه پزشکتون براتون آنتی بیوتیک نوشت، آنتی بیوتیک رو تا آخر مصرف کنید تا دوره درمانتون کامل بشه و وسط راه ولش نکنید. اما کارهایی که توی خونه میتونید انجام بدین، اولا اینکه آب زیاد مصرف کنید. همونطور که گفتم آب باعث میشه که ادرارتون زیاد بشه و ادرار باعث شستشوی مجرای ادراری میشه. دوم اینکه خیلی خوب استراحت کنید. استراحت کردن باعث میشه که انرژی بدن برسه به سیستم ایمنی و سیستم ایمنی بتونه با عواملی که ایجاد بیماری کردن خوب مقابله کنه. به علاوه اینکه خواب خوب تاثیر مستقیم روی قدرت سیستم ایمنی داره، پس خوب بخوابید و یه مقدار هم صبور باشید تا دوره بیماریتون بگذره. سومین چیز این که حتما هر موقع که احساس ادرار داشتید ادرارتون رو انجام بدید و اصلا از این تکرر ادراری که در عفونت ادراری پیش میاد ناراحت نباشید، چون این عامل باعث میشه که ما بیشتر ادرار کنیم و میکروب ها رو بیشتر دفع کنیم. اگر علائم عفونت مثل دردهای شکمی اذیتتون میکنه، میتونید از مسکن هایی مثل استامینوفن، مثل ایبوپروفن و مثل نووافن که ترکیبی از استامینوفن و ایبوپروفن هم استفاده کنید که یک ویدیو راجع به اینکه چطور اونها رو استفاده کنیم داریم، اونم توی دسکریپشن براتون میذارم. امیدوارم ویدیو به درتون خورده باشه. مرسی تا آخر نگاه کردید. بر دوستاتون بفرستید. خداحافظ.